دوستای عزیز با منی که تک تک تا خوب آرام سرپنم تا تایپ رد باشین. بازم پلنگی خودتان پلنگی افغانستان با یکی از برنامه های آشپزی چنل یوتیوبم. اگر دوست داره برنامه آشپزی مرا فالو کنین، پس دوستای عزیز سابسکرایب کنین چنل یوتیوب ما، به خاطر که آشپزی ما مربوط اینستاگرام نمیشه، تنها مربوط چنل یوتیوب میشه. پس سابسکرایب کنین و آشپزی هایی که من انجام میتم شما بسیار با آسانی و بسیار طریقه آسانش میتونید در خانه‌تان انجام بدین. دوستا البته که براتون بگم من فکر کنم آسان ترین راه آشپزی را مستم که براتون نشان بدم. یک ذره تایم من مصرف میکنم، اما میخوایم بر دوستایی که چینل من میبینن و یا چی را فالوی میکنن بسیار با آسانی، بچه ها دخترها تمامتان ببینین چینل یوتیوب ما و یاد بگیرین درست کردن. که یک چیزا که نشان بدم باز تیرش کنم باز بگم اینه پخته شده اینه نه براتون میخوام درست یادتان بدم. پس امروز من میخوام چند غذا دوست آماده کنم. البته چیکن میخوام آماده کنم که کبابی که داشت پخته میشه نیست، قورمام که در دیگ عادی پخته میشه نیست، در دیگ عادی پخته میکنم اما مثل کباب دیگی ور، نه قورمه نه کباب خوش، یک کباب دیگی چیکن و گوشت بر یخنی. گوشت یخنی که تمام افغانان من میتونم خیلی دوست دارن گوشت یخنی بخورن، از اینکه قورمه بخورن گوشت یخنی رو به نظر من خیلی دوست دارم. و دوستان یک گپ دیگه رو براتون باید بگویم فراموشم نشه. گپیست که اگر این کباب دیگری که من براتون میگم آماده کنین، اگر این آماده کنین دوستای عزیز ضرورت نداره که قورمه هم رای برنجتان باشه. الان فکر کنم زیاد مردم قورمه دوست ندارن که بخورن، چون در بین افغانا دیگه بسیار زیاد شد قورمه یک غذای خیلی آسان است و اونقدر کس دوست نداره. اولش خودم اونقدر زیاد خوش ندارم، اما چرا این غذایی که من براتون میگم میتونی از گوشت خود مکمل بسته یعنی آل چیکن از تمام سلامت یک چیکن هم آماده بسازین، از تنها چیکن لیگز هم میتونی آماده بسازی هر قسمش. اما از چیکن برست یعنی سینه چیکن اونقدر خوب نمیه. با چیکن سینه چیکن من براتون دیگه راهش نشان میتونم که چطور جورش کنیم و چه قسم بخوریم. و دوستا فراموش نکنین منتظر برنامه آشپزی باشین، چون من خیلی مصروف هستم. تایم پیدا کنم حتما براتون ما چی میکنم برنامه آشپزی ما جور میکنم. یعنی تا نیست که من آشپزی موندم دیگه پشت شیلا کردم، نه دوستا هر وقت تایم پیدا کنم من براتون آشپزی را چی میکنم، آشپزی ما یاد میکنم البته. و یک گپ براتون بگم دوستا، مرغ باید پیش از پیش اختام بسازین. خوب یعنی نمیگم پیش از پیش اختام بسازین، ضرور نیست که یک روز دو روز بعد اگر یک ساعت دو ساعت پیشم بکنین مشکل نیست، اما دقیقا پیش از اینکه در دیگ بندازین مطلب من سخته کنین و بعدش چی میتونین که چی کنین استفاده کنین. دوستان عزیز من براتون آمیانه پخته میکنم. در چیزی که دستکش کار بود استفاده میکنم، در چیزی که دستکش کار نبود استفاده نمیکنم، چون من در کدام کمپانی کار نمیکنم و کدام رستوران کار نمیکنم. برای خودم در خانه آشپزی میکنم، با چینل خودم درست میکنم. از اون خاطر دوست دارم کامفتیبل باشم، چرا برای اخته کردن گوشت و یا بعضی چیزا استفاده میکنم، اما در غیر از اون نرمالی دیگه اما تامیانه براتون جور میکنم. چون من میفهم که شما در خانه دیگه بر خود هیچ کس قطعا درست ظرف میشیم به خاطر دستای ما خراب نشه استفاده میکنم. دوستای عزیز فکر نکنید که بر قرار پیاز همیشه میله میکنم بر خودم. دوستای عزیز وقتی که میخوام چیکن آماده کنم و چیکن اخته کنم به خاطر کباب دیگی میخوام دستکش بکشم، چون دوست ندارم رنگ بگیره ناخونایم یا دستایم. So easy way
گوشت بوی شود. میفهمید دخترها زنها چقدر بد میبینن دوستاشون گوشت بوی شود. خب از این خاطر خود دوستا بخاطر کباب دیگه ای دیگه استفاده میکنم، نان استیک. بخاطر که من اول زیرش کم زیاد میمونم، کختش میکنم، سرخش میکنم، بعدش باز چی میکنم دوستا، چی میگم، سرخش میکنم. خب به خاطر اخته کردنش دوست عزیز ساس یعنی سوی ساس چقدر دوست داری بندازی مشکل نیست، چقدر بندازی. اوکی زیاد سرش چرتم نزنی. جنجر یکان وقت میوزیک هم براتان بانید سازتان تیل میشه. من خود دوست دارم کلا میوزیک بر شما معلوم است استفاده میکنم. چیکن کیوب یک دانه. یه چطور چیکن کیوب هم اندازی در بین از این اختک میکنی. یار من گب به دقت گوش کن، راز دل یک افغان به دقت گوش کن، راز دل یک افغان به دقت گوش کن. وطنم کشور چیکن کیوب دوست عزیز ببینید یک دانه چیکن کیوب است یا چیز فهمیدین تفتای شدیدین آب گرم است. خب بخاطر چیکن کیوب باید چی شود. خب نال که ماندی چند رقبات یاو میشه ایده امرایزی مکس میکنه. باش که لیمو را بیار ما که بکنیم بر زبان نام کابل جانم، شب و روز به یاد و چشمان به گریانم، شب و روز به یاد و چشمان به گریانم. رحم یا رب به کابل جان کن، وطن زیبای ما را تو چراغان. خب دوست عزیز لیمو نبود، دستایتان باید قوی باشه که همراه دستای خودتان آبش را بکشین. خب یا خوبیش عزیز پسرکا از این لیمو کشکایی است که تمام شبت میکشن نمیمونه. اما نام خدا دوستای افغانم هم میفهمم قوی است بدون از است که کلش بشپلیم ده سر خودش مشکل نیست پیش از این که دیگه سر پرس شد کنیم اما مشکل نیست خیر است. بخاطر که عجله داشته باشی نمیتونی دست شما میشه که زور نداشته باشه پس باید ایرش. و دوستان عزیز فراموش نکنین براتون قسمی که گفتم برنامه آشپزی من جریان داره و من تایم پیدا کنم حتما آشپزی میکنم. چون دوستان عزیزم که زود نمیمونم به خاطر که وقتی که برای چینل یوتیوب آدم آشپزی میکنه خب باید یگان چیز بدنت باشه که درست کنی و خطا نداشته باشی که جای رفتن نه. یگان وقت از بیرون میام البته دیگه البته هر وقت پخته میکنم اما تایم از این باشه که کمره را بانم بشین حوصله نمی باشه گپ بزنم بسیار خسته می باشم کاری زیاد می باشه از اون خاطر نمیشه دیگه باز یک کم تال میخوره. دوستای عزیز لیمو را کشیدم امرق لیمو فکر کنم بخیر انف است بس است چون زیاد هم شد لیمو اینمی چیکن کیوب که درست کردیم یعنی ببینین داو کنداختمش نرم کرد خدا ضرور نیست که بیخی اوش و کالبوگ شما باید چرا تو دردک مانده و تو چی مانده باید اوش و چی نیم بابا اینمی تو مقصد عمیق کلان سخت جامد نباشه که در بینش مندازی بخاطر که
در طرفش پاشان شو. ایره سرشتر پاش بدین دوستا، ایره ترای کنی حتما. من میفهم خیلی خوش کنه، حتی کسی که چکن هم خوش نداشته باشه من متیقن هستم حتما از این خوشش میاد، چون این چیزی است که بسیار هم آسان است، هم خیلی آسان است، هم به حساب میمان می داشته باشه. یک قسم آدم ور خطا میشه، یگان خمری جنسی میمان داشته باشه میگه من چی کار کنم، چی پخته کنم برای این میمان. دوستای عزیزی گارلیک است، سیر است که سیر در چکن خیلی میفهمین که مهم است، کم زیادتر مندازم چون میخوایم که چی باشه، چی میگه، بوی چکن یکمک زیاد میباشه، نمیخوایم بویش باشه، میخوایم یکمک چیش زیاد بندازم. خب ما انداختم دیگه چیمان باشه که ببینم یه رنگ شیرین. دلتان رنگ شیرین بندازی یا نه؟ کم رنگ شیرین بندازی دیگه، زردچوبه بندازی، ضرور نیست که رنگ شیرین بندازی دوستای. من خوش دارم کمک رنگ سرخ ترک باشه، نه که مثل روب بندازی. روب نندازی دوستای عزیز، متوجه باشه روب بانجارمی اصلا ما براتون نگفتیم بندازین، اصلا هم نندازین، متوجه باشین. تنها پیاز، مواد اختیشه که براتون گفتم، سیر، جینجر، دیگه چکن کیوب، ضرور نیست چکن کیوب باشه نباشه، نمک، سوی ساس، یعنی چیزاییست که من دل خود مندازم. شما تا میتونید تنها همراه نمک، روغن، پیاز و سیر بهترین. وطنم تر تو را نبینا، شهید بکفن وطن تو را نبینا، شهید بکفن وطن تو را نبینا. پای پیاده هر سو روانه آواره. حالا دوستایی رو چی میکنین دیگه؟ ضرور نیست بخاطر چون ما لیمو یا انداختیم چون آب داره، ضرور نیست ور خطا نشین که به حساب بگه اوه ای چی آمد پیازش کد از این خام ما. نه خیر دوستای عزیز، خام نمیمانه. خب ایره یک ذره میمانیم که جوش بخوره و که جوش خورد چیش میکنیم. خب اول ببینیم جوش بخوره، خوش که جوش بخوره یا بخاطر کهش کم از دو جوش میخوره. خب ببینیم جوش میخوره، بذار کم زیرش یکمک چیشه، اینو تا یکم سر زیرش کنیم چند باره. دیگه ضرورت نداره کل در سر دیگ بیارین به حساب مساله‌اش بندازین. میفهمین چی میگم؟ یعنی ما کل چیزایش پیش از پیش انداختیم خودمون. دوستای عزیز انال چند دقیقه می جوش خورد، انال چی میکنیم؟ سر زیر بسته میکنیم، سر زیر بسته میکنیم و زیر ضعیف میمانیم دیگه. ایره میمانیم به مدت 15 تا 20 دقیقه زیرش بسیار ضعیف میکنیم، میمانی که این چکن صحیح پخته شوه. خب به خاطر که چکن خامبانه مریضتان میکنه و این به مرور زمان به قیام خود که رسید درست که پخته شد، باز بعد از او که دیدین چکن پخته شده پس سر باز یک سرخش میکنیم میکشیم. اگر اوریدی دیدی یک سرخ شده بود ضرورتش نیست دیگه، آماده میشه میتونی بخوری. باز براتون نشان میدم، منتظر باشین. ضعیف موندم، اول که ضعیف نمانی دوستای عزیز. خب کمک زیاد بانی چون او داره، ضرور نیست که او دایش بندازین. خب به خاطر که پیازی که ما انداختیم و خودش که آب لیمو داشت و خود چکن رو ماف میکشه، اصلا ضرورت نداری که او بندازی بگی اوی نه سوزنه. زیرش ضعیف بانی چکش کنی، اما دایش چی نندازین، واتسکال او نندازین، ضرورت ندارین. چون اگر او بندازین پس باید چی بخورین؟ شوربا بخورین یا قورمه بخورین. نمیخوایم قورمه بخورین. خب دوستا الان میخوایم گوشت یخنی را درست کنم. خب باش که من کمره خود این طرف بانم که من که دیگ ما معلوم شد. این دیگ بخورم است
9 کیلو است. خب یکمک. خب دوستای عزیز حالا میخوایم گوشت یخنی رو براتون درست کنیم. گوشت یخنی ایزلی آسان، دختر و بچه ها، فامیلا، هر کس که دوست دارین. اینیست گوشت یخنی. میتونید گوشت مایچه بگیرید، میتونید گوشت شانه بگیرید، میتونید گوشت ران بگیرید، به حساب از هر جای، از هر جایش که خوش داشته میتونید استفاده کنید. ما می گوشت عادی گرفتیم که میتونید از قرمام درست کنید. هرچی دیگه گوشت شوربا رو نگیرید. شوخی میکنم دوستا، میگم باش که خسته کن نشه براتون برنامه. از او خاطر یک ذره آزارتون رو میتونم دادایم دیگه، نمیشه که آزارتون رو نتونی. انقدر خوب نیست که آزارتون نکنید. ما خب میخوایم دوستای عزیز چی هم پخته کنم. چی میگه، سبزی پالک. اگر تایم داشتم ویدیوش هم میگیرم، اگر نداشتم باز وقت دیگه نداشتم باز ببخشید. دیگه روز براتون حتما میگم. چون همی پالکم خیلی خوشمزه درست میکنم. روغن مندازیم دوستای عزیز، زیاد روغن نندازیم که براتون خوب نیست به صحتتون. روغن که انداختیم چند دقیقه میمانش، بسیار کم که تا روغن کمک چی شود دوستا. من اینجا را کم جمع کنم به اجازه شما. دیگه ساس کار نیست. اون تو که فکر میکنن مرا در سوشال میدیا میبینن که در اینستاگرام هستم ویدیو کلیپ جور میکنم، اونا فکر میکنن من شاید تو خوب پخته کردنم یاد نداشته باشم، بلد نباشم. دوستای عزیز هر کس زندگیش فرق میکنه، زندگی ریال تا سوشال میدیا فرق میکنه. خدا شکر از اون نفرا نیستم که تنها دنبال سوشال میدیا باشم، زندگی روزمره خود اصلا پیش برده نتونم. خدا شکر من از اون نفر هستم که میتونم هم سوشال میدیا رو کنترل کنم و هم زندگی نرمال خود پیش ببرم. بخاطر گوشت خیلی زیاده است، گوشت است یک شخص پخته کردیم ماندیم پخته شد دیگه شما از خود دستکشای ما نکشیدیم. خب کامفتیبل باشیم دیگه. روغن وقتش پوره است، باید بندازمش. گوشت هم بندازیم بدون از اینکه نمک چیز بندازی، یک میشوینش بندازینش. That's it. And then پیاز. البته من پیاز میلکگی دارم اونجا. خب میلکگی از همون میلکگی پیاز میارم ندارم. پیاز میلکگی داشتم که پیشتر دیدیم من زیاد پیاز میلکگی میشون برای اشکازی هم داشتم. پیاز با سرخ کردنش انداختیم دوستای عزیز. یار من گپ به دقت گوش کن، راز دل یک افغان به دقت گوش کن. پیاز کم است و کم دیگه مندازم چون من که به چشمای خود ببینم من میفهم چی زیاد است و چی کم است. اصلا این ضرر ندارم چی کنم به حساب. نمک تست نمیکنم زیادتر وقت چون از چیریش که میبینم چی کم است چی زیاد است. I know. So yeah, it was کم اما این زیاد است برش تمومش نمیدازم. که کنم امه این زمان که مجبور میکنم دوستا باید من چی رو خبرش بگیرم از چکنم فهمیدی؟
یادم کنی که فراموشم نشه، باز نگوی که اینا دیگه سوختان دی. ببینید اینا قرمه است و نه چی کباب است، کباب دیگی وره هنوزم مانده میشه که دگاه میامش کرد باید خشک شد. میبینید حاجت به قرمه اصلا نداره که شما حالا قرمه کتازی درست کنید، میتونید امیر استفاده کنید. اوشم زیاد نیست که یک قسم او چلقک باشه گفته یکم خون اشکه زیاد چمچگک نزنم که میده نشه بیخیر. اگه امروی پوستش بگیری خیلی خوب میاد دوست عزیز. دوست عزیز یا گوشت یخنی است که ماندیمش کم سرخ شود. ایده که سرخ کردیم باز کم او مندازین. خب ایده مندازین دیگه سرش بسته میکنیم، میمونی که تا پخته شد گوشت نرم شد. البته گوشت در دیگ بخار استفاده کنید خیلی خوبه. بکنید دوست عزیز چکن خیلی خوشمزه است دوست عزیز، حتما این رو ترای کنید. خب زیاد چمچگک هم نمیزنمش. ببینید پلاویش خشک شد، نه قرمه است و نه کباب است، یک کباب دیگی چکن ورم باز بخیر که کشید میزد دیگه و باز دیگه شبت نشان میکنم. چکن آماده کردیم و همچنان گوشت یخنی هم آماده شده. حالا میخوایم یک کم چی جور کنم دوست عزیز؟ what's called پالک. البته کسایی که در خارج هستن من میفهم از پالک های تازه نمیگیره. تازه پختنش فرق نمیکنه، صرف تازه مزهش هم زیادتر است و همچنان چیز what's called چیش یک ششتنش فرق میکنه. خلاص دیگه کدام چی دیگه نیست دوست عزیز که بگوین کدام طریقه پختن تازه و چی فرق میکنه. نه مگم بعض مردم ها جوش میتن چی را دوست عزیز چی را جوش میتن. خب امی پالک جوش میتن بزرگ صاف میکنن و بعدش چی میکنن او را سرخ میکنن. او دوستای عزیز اصلا فایده نداره، هیچ کار نکنیم. ما طریقه اگرچه ما تازه اینجا که آسترالیا آمدیم پخته نکردیم، اما واقعا چه براتون بگیم دوستای عزیز چی کنین اگر تازه رو پخته میکنین. در افغانستان ما چندین نفرها رو دیده بودم که آمد کرده بودن چی کرده بودن. خود دوستای عزیز او چی را گرفته بودن پالک ششتن بزرگ در دیگ او جوش انداختن او را جوش دادن و بعد از او را کشیدن سرخ کردن. او اصلا اگر به خاطر مزه بگوین او مزه نمیته، به خاطر فایده بگوین هیچ فایده نداره. تو وقت که جوش میدی تمام ویتامین های زور در او میبری، چه فایده از پخته کردن پالک خوردن است؟ اگر به خاطر مو مزه شم مطمئن مزه شم در ویتامینش از که بردی و یک چیز فقط یک چیز سبزه درخت بخوریون تا یک مانامیته. پس دوستای عزیز هیچ وقتی کار نکنی که پالک تازه را جوش بدی و بعد از جوش دادن بگیرین او را سرخ کنین. میتونین راه بسیار زیاد است که او را اگه بخوای بسیار زیاد می باشه او را کم بسازین. من براتون میگم در دیگه کلان بگیرین، یک دیگه خوب کلان از سر آتش بانین، تمام پالک بندازین. این نیم گیلاس کمتر آب بندازین. وقتی که آب انداختید سرش بسته کنین، بذارین زیرش ضعیف، بذارین ضعیف و در ظرف 10 دقیقه تمامش پایین میشه، کلش او میشه، پالک نرم میشه، کم میشه. بعد از شما میتونی که دیگر روغن بندازی، پیاز سرخ کنی و بعد از پیاز او رو سرش بندازین سرخش کنین، هر مسئله دیگر که بندازین. پس ببینین چقدر راههای دیگر وجود داره. اما در افغانستان من خیلی فامیلا رو دیده بودم. من خودم حتی که میرفتم خانه کس میمانی یا بیرون جای میرفتم میدیدم که اینمی کار میکنم. واقعا من وقت اصلا آشپزی خودم نمیفهمیدم که باید چطور چه کار نوز بر من میفهمم والا چه خوب آشپزی رو یا بلد است. الان که من خودم در آشپزی
دسترسی خیلی زیاد دارم، بر من معلوم میشه که یعنی طریقه راهش که حتی بر من هیچ کس یاد نداده یا بگیم ما این چیزا را از سوشیال میدیا جای یاد گرفتیم، از چینل های یوتیوب یا نخیر دوستای عزیز، ما تمام چیزا خودم یاد گرفتیم، خودم پخته کردیم. نمیگم از یوتیوب هیچ چیز ندیدیم، سابق که یاد نداشتم سرچ میکردم میدیدم یگان چیزا، مگم کلا بعض زیادتر غذا را خودم از فکر و هوش خودم جور میکنم چون بسیار علاقمندی خاص به آشپزی دارم. خب دوستای عزیز من روغن انداخته بودم در دیگ، باش که من روی کمره طرف کنم، من روغن در دیگ انداختم و پیاز که میده کرده بودم از ماشین و پیاز گرفتم در دیگ انداختیم، منتظر هستم که پیاز سرخ شود و من پالکای آماده شدگی میگیرم. دوستا دیگه از او تیار نمیگیرم چون وقتشم نیست که درست کنیم. بعض اوقات که میمانی میداشته باشه دوستا، اینی من از شاپ افغانی گرفته میره، اینیده نمیفهمم بار اول است که چطور است، اصلا ندیدیم هیچ وقت ترای نکردیم که چه قسم است، همیشه از کولز میگرفتم اما الان از شاپ افغانی گرفتم، باشه که از پیشم چیز خطا بود. بذارید ببینیم که چطور است. نه از افغانی خوبش میباشه دوستایی، فروزن است و یخ هست چون من تازه گرفتمش آوردم از بیرون هیچ چیش نکردم، تو نبود که در یخچال داشتم و باید شب میکشیدم. اگه شما در یخچالتان تیار میداشته باشین میتونید شب بکشید تا صبح براتون پخته کردنش کم آسان میشه. زیاد یخ از دوستای من سرد کرد. خب پیازم شور میتونم این قدر باشه براتون نشانش بدم. دوستای عزیزم این پیاز اینقدر شود مشکل نیست. خب پس دوستای عزیز چی را میگیریم؟ پالکم زیر چی را دیگه اول خوب ضعیف میسازید، بعدش پالک همونطور که باز کرد. خب دوستای عزیز قسمی که میبینیم ما پالک انداختیم در داخل دیگ و الان در زیرش کلش چی هستم؟ در زیرش کلش پیازش هست و پالک در سرش موندیم که همه پیازش هم از 4 بغل در سرش انداختم. الان همونطور سرش بسته میکنم و چند دقیقه میمونم، این چیزش نماندازم، سرش بسته میکنم چند دقیقه میمونم، بعدش سرش باز میکنم کمک مسالجات مندم، گشنیز خشکی ها مندازیم و بعد از او الان چیزی که دوست داشتین نمک هر چیز دوست داشتین و نمیتونین بندازین، نمک خب باید بندازین دوستای عزیز. بازم براتون الان سرش بسته میکنم و میمونمش چند دقیقه. خب دوستا الان سیر در بینش مندازیم، من نمک انداختم، پیازیش هنوز سرخ نشده سید، سیر یکم در چی هم زیادتر بندازیم، اگر سیر تازه بندازیم هنوز خوبتر است. پس چی در پالک یک ذره زیادتر بندازیم، سیر در چیز که زیادتر باشه مزه میده. هنوز سرخ نشد دوستان، یو چلقک پلیز نکشین، گفته یگان تا چلقک که او دور که می باشه نکشین، بذارین سعید سرخ شه خیلی خوشمزه میشه. در زیادتر جای ما که میبینیم همه این قسمی میکشن، سعی کنجاش هوایش که جوش میخوره سعید سرخ نمیکنم. پلیز از پیشتان ریکوست میکنم، از پیشتان خواهش میکنم که سعید سرخش کنین، اوکی؟ تا سرخ نشده نکشین. درخت خم کنم انار بچینم آقا چای نخوره، جوان مجرد تاقه بشینم آقا چای نخوره، جوان مجرد دیشم رسیده آقا چای نخوره، با قول بی وفا تاقه بشینم آقا چای نخوره، همو چای سر پل آقا چای نخوره.
خانه بابا گل آقا چای نخوره در بازار چندول